شریف پنشیر این است که شما مردم مطمئن باشید، اطمینان از طرف امارت اسلامی هیچ کس به شما کدام چیز گفته نمیتونه. شما که کدام نفرایی که در کور رفتن همراه خانوادهشان واره بگن که پس بیاید پاشوا یا در دیگه جای میره، شما از می پنشیر کوش نکنید و همچنان به مو کسایی که مسلح هستند در مقابل ما می جنگند و هم بگن که بیاین تسلیم شوین، بیا همراه گدارای ما که همراه ما یک جای شد، هیچ مشکل نیست. خصوصا به می شما مردم شریف این پنشیر 100% اطمینان است، 100% اطمینان است و هیچ مشکل نیست. هر چی مشکل باشه اینجا کمیسیون موجود است. با می کمیسیون شما کسی در خانه شما کسی رفتن نمیتونه، در خانه شما کسی میآید یا تلاشی میکنه، شما حق دارین که چیز شکایت کنین به کمیسیون امارت اسلامی. اینجا کمیسیون وجود داره. مقصد 100% مطمئن باشه، اطمینان است، 100% اطمینان است، ترس حراس نخورید.